به نام خدا. به کانال یوتیوب تسلا خیلی خوش آمدید. توی این ویدیو از نقشه PSLD میخوایم یک جامپی کنیم روی تابلوها که ببینیم این نقشه‌های تک خطی حفاظتی رو که با هم بررسی کردیم به چه صورت هست و این فانکشن ها در واقع توی چه تابلوهایی قرار گرفتن. تابلوها رو با هم ببینیم، نمای روبروش، و یک دید کلی پیدا بکنید چه حفاظت های اصلی، حفاظت های پشتیبان و تابلو کنترلی و همچنین تابلوی میجرمنت. تا پایان ویدیو با من همراه باشید. امیدوارم که این نکات برای شما مفید باشه. نقشه رو که ملاحظه می‌فرمایید مربوط هست به نقشه تک خطی حفاظتی بی 301 از پستی که قبلا سینگل لاینش رو به صورت کامل توی این ویدئویی که گوشه سمت راست تصویر لینکش میاد تشریح کردم و البته در ادامه جلسات دوره نقشه خوانی پست ها و نیروگاه های برق به طور کامل نقشه PSLD این پست رو هم بررسی کردیم که لینک اون رو هم همین الان گوشه سمت راست تصویر میتونید ببینید و هم سینگل لاین و هم سینگل لاین حفاظتی این پست رو مجددا میتونید مراجعه کنید و ملاحظه بفرمایید. اما امروز این نقشه رو به این دلیل آوردم که میخوایم ببینیم بعد از اینکه خروجی CT ها و CVT ها میاد در داخل تابلو LCC که در جلسات قبلی تشریح کردم که نمای روبروی این تابلو به چه صورت هست، میخوایم ببینیم که حفاظت‌های اصلی و حفاظت‌های پشتیبان و تابلو کنترلی اینها ساختارشون چجور هست. این مقدمه کار و در واقع ورود به مباحث اصلی هست که با نمای تابلوها آشنا بشید. این مزیت رو داره که شما با دیدن یک تابلو به راحتی میتونید خیلی ایده بگیرید که رله ها کجا نصب میشن و فانکشن های دیگه از جمله TCS و CCS و بقیه موارد به چه صورت جانمایی میشن معمولا روی تابلوها و یک ویو کلی از این موضوع داشته باشید. به همین منظور من سینگل لاین رو آوردم که مجددا یه نگاهی بندازیم. فقط شما ملاحظه بفرمایید که C01 پلاس R11 حفاظت های اصلی هستن که توی این بی قرار گرفتن و C01 پلاس R12 حفاظت های پشتیبان این بی هستند و به صورت مروری اگر بخوایم اینها رو بررسی بکنیم باید توی این تابلوی حفاظتی به دنبال رله دیستنس باشیم که با کد انسی 21 هست و حالا سایر فانکشن ها هم در دلش هست و رله بی کنترل یونیت رو داریم. پس ما رله HFSA 61 و HFS 523 رو الان در تابلوی C01 به علاوه R11 میریم و نگاه میندازیم و کل حفاظت هایی که توی این تابلو هست به عنوان حفاظت های اصلی این دوتا هستش و در پایین یعنی در بالا همونجوری که الان ملاحظه میفرمایید این تابلوی C01 به علاوه R11 هست که ملاحظه میفرمایید که تابلوی HFSA 61 در بالا نصب شده. فقط یک توضیح من بدم قبل از اینکه مباحث اصلی رو عرض بکنم، اینه که دو تا شکل از این تابلو آورده. در واقع دو تا تابلو اینا نیستن، بلکه این یک نما در واقع این تابلو یک دری داره که یک در واقع شیشه‌ای هست، یعنی محافظ این هست که احیانا این در اگر بسته باشه به هر دلیلی برخوردی با خود چه مانیتور خود رله یا حالا گرد و خاک و سایر موارد دیگه مثلا پیش نیاد برای این تابلو حفاظتی. پس این دوتا در واقع یک تابلو هستن، یکیش به صورت درباز هست این نمای سمت چپ و این یکی به صورت در بسته هست. عرض کنم که در بالا همونجوری که توی PSLD مشاهده کردید، من زوم میکنم روی این رله که دقیق تر ببینید. این رله دیستنس هست با سایر فانکشن های حفاظتی که اینجا بود. C01 به علاوه R11 رو دقت بکنید، این همون رله HFSA 61 هست که فانکشن های حفاظتی
با کد انسی 2167N PSB SOTF و ایونت ریکوردر و فالت ریکوردر و فالت لوکیتر توی این هست که فالت لوکیتر توی رله های دیستنس استفاده میشه. و دقت بفرمایید که پس نمای کلی یا به عبارتی فرانت ویو این تابلویی که مربوط به حفاظت اصلی هست به این ترتیب هست: در بالا رله اصلی در حقیقت نصب میشه و در پایین هم بی کنترل یونیت هست که برای باسبار پروتکشن عرض کردم چنانچه خطایی پیش بیاد و فانکشن های حفاظتی که روی این رله هست و توی این تابلو و تابلو پشتیبان هست، بنابر حالا اون تنظیمات حفاظتی اگر نتونن باعث قطع شدن کلید بشن، این در واقع باسبار پروتکشن رو اینیشییت میکنه و باعث عملکرد باسبار پروتکشن خواهد شد. از اینها اگر بگذریم، نمای کلی خود تابلو رو مشاهده میفرمایید. پس فرانت ویو تابلو، یک تابلو حفاظتی به این ترتیب هست: رله ها معمولاً در بالا هستن، در زیر رله مربوطه هم 2 تا تست بلاک این رله رو قرار دادن و در پایین هم به کنترل یونیت مربوطه یعنی رله FSS 523 با یک تست بلاک اینجا جانمایی شده و در پایین اینها هم سایر فانکشن ها قرار داده شدن که اگر زوم کنیم اینجا تریپ رله ها هستن و اینها هم TCS ها هستن که نظارت بر مدار تغذیه تریپ هست که همونجوری که عرض کردم 2 تا کویل تریپ دارن. این پست و بیهاش سطح ولتاژش 400 کیلوولت هست. از حرف C هم اینجا شما خودتون متوجه میشید و قبلا هم عرض کردم در حفاظت اصلی کویل اول استفاده میشه و هم TCS و تریپ کویل ها در واقع در اینجا قرار داده شدن. پس به صورت کلی مدار نظارت بر تریپ و خود رله تریپ در بالاترش دقت بفرمایید به کنترل یونیت این به C01 هست به همراه تست بلاکش. اگر راجع به تست بلاک ها اطلاعات بیشتری میخواید حتما توی کامنت ها بنویسید تا انشالله یک ویدیو جداگانه برای این تهیه بکنم. و به طور خیلی خلاصه تست بلاک در واقع تجهیزی است که شما وقتی که تست هندل رو روش نصب میکنید میتونید ولتاژ جریان تزریق بکنید از این طریق به این رله یا این رله. یک مسیر ارتباطی بین رله و دستگاه تست هست که در حالت معمولی اینها یک درپوش دارن و درپوشش بسته است که بعد از این حالا در زمان تست باید این برداشته بشه و اون تست هندل به این وصل بشه و ولتاژ و جریان تنظیمی رو بر اساس نرم افزار خود دستگاه تست رله به این رله اعمال بکنید. این نمای کلی یک تابلوی با حفاظت‌های اصلی بود که اگر دوباره برگردیم می‌بینید که پس ما FSS 61 FSS 523 رو دیدیم که توی این تابلو بودش و اینها هم در پایین تابلو نصب شده بود. TCS ها و رله های تریپ در ساب 1 بودن که به عبارتی تابلوی C01 به علاوه R11 بودش. حالا تابلوی پشتیبانش رو هم اگر بخوایم نمای جلوش رو ببینیم این هم به همین ترتیب هست. یه دونه دوباره رله تریپ داره برای کویل دوم، TCSش هست و مدار نظارت بر کویل کلوز کلید یا CCS و لاکوت و در پایین هم یک رله دیستنس بکاپ باز برای این خط در نظر گرفته شده بود و حالا که اسم رله ها رو فقط دقت بکنید چون تابلوش رو الان با هم میبینیم. FSA 522 7VK 61 و بقیه حالا این فانکشن ها که اگر بریم به صفحه بعد
این تابلوی مربوط به حفاظت‌های پشتیبان هست. اگر اینجا دقت بفرمایید من زوم کنم، باز این دوتا شکلم این توضیح رو مکررن عرض میکنم. این دوتا شکل در حقیقت یک تابلو هستن، یکیش با سمت راستی در حالتی است که در بسته هست و اینجا اگر دقت بفرمایید میبینید که رله 7SA 522 قرار داره که در داخل این همون فانکشن حفاظتی 21 قرار داده شده و سایر حفاظت ها 2 تا تست بلاک براش در نظر گرفته شده. رله 7 ویکا 61 هم رله CBF هست، یعنی فانکشن اصلی که در درونش قرار داشت و اینجا خدمت شما مجددا اگر بخوام این رو بیارم، این رله هست که شورتزون و پول دیسکوردنس و فانکشن 79 و 25 هست که 79 همونجوری که میدونید اوتو ریکلوزر هست، 25 هم سینکرو چک هست و در پایین رله ها هم اگر این موارد رو دقت بفرمایید، اینها رله های تریپ هستن. من زوم کنم، اینها رله های تریپ هستن با کد انسی 94. پایین ترش TCS ها هستن که بر مدار تغذیه تریپ کویل اول نظارت دارن و اگر بریم پایین تر هم این رله کلوزینگ هست و اینها هم CCS ها هستن یا رله های نظارت بر مدار تغذیه کویل کلوز. 7 هم در حقیقت لاکوت رله هست، اینجا روش هم نوشته با ولتاژ تغذیه 125 ولت DC. در کنارش هم دکمه ریستش قرار داده شده. پس به نظرم اینجور یه مقداری ذهنیت شما خیلی بهتر میشه و متوجه میشید که در ابتدا اگر از ابتدای جلسات دوره نقشه خوانی یک مرور کلی داشته باشیم، متوجه میشید که وقتی که یک طراحی انجام میشه بنابر درخواست و نیاز مشتری و تعداد بی‌هایی که مد نظرش هست یا حداقل ریکوایرمنت هایی که برای اون پروژه تعریف کرده، ما می اومدیم و یا یک سینگل لاینی خود اون مشتری و مشاورش ارائه می کرد یا اینکه خود ما براش طراحی فرضاً می کردیم و بعد سینگل لاینی که طرح می شد حداقل نیازمندی‌های حفاظتی و کنترلی که لازم داشت رو بر اساس ملاحظات حفاظتی و همچنین ملاحظات نظامنامه حفاظتی شبکه برق ایران می اومدیم و طرحریزی می کردیم. حالا بی از نوع خط بلند اگر می بود، خط کوتاه اگر باشه یا اینکه خط کابلی اگر باشه، هر کدومش یک نوع حفاظت خاص داشت و اگر از نوع ترانسفورمری باشه یا نیروگاهی باشه یا باسکوپلر باشه، حفاظت‌های خاص خودش رو داره که طراح اونها رو در نظر میگیره. بعد از این که از سینگل لاین و بر اساس این ملاحظات که عرض کردم به PSLD میرسیم، پروتکشن سینگل لاین دیاگرام. این حفاظت‌ها که مشخص شد، میبینید که این حفاظت‌ها میان و در دل تابلوهای ساب 1 یا ساب 2 و یا در تابلوی کنترلی میان و جانمایی میشن. ما الان این دو تا تابلو رو نمای روبروش دیدیم و ملاحظه کردید که خیلی واقعا چیز پیچیده‌ای نداره. بیس این برمیگرده به اون مدل طراحی و جانمایی‌ها هم عرض کردم بر این اساس هست که معمولاً رله ها رو در بالا میذاریم، TCS ها و CCS ها رو هم در پایین میذاریم به همراه لاکوت و حالا اون دکمه ریستش. یه نگاهی به تابلوی کنترلی همین بی هم بندازیم که تقریبا همه این تابلوها رو با هم نمای روبروش رو دیده باشیم، چون 301 پلاس LCC رو هم در جلسه قبلی توضیح دادم، کلا تابلوهای LCC رو، و اگر اون جلسه رو ندیدید میتونید همین الان از لینکی که
در اینجا مشاهده میکنید جلسه مربوط به نمای روبروی تابلوهای LCC رو هم مشاهده بفرمایید. خب در تابلوی کنترلی چه چیزی وجود داره؟ در تابلوهای حفاظتی ما متوجه شدیم که فانکشن های حفاظتی اصلی و پشتیبان رو قرار میدیم، ولی در تابلوی کنترلی در حقیقت یک نوع تابلوی هست که از وضعیت قطع یا وصل و انتقال دیتا به تابلوهای سرور ازش استفاده میکنیم، یا برای سنکرون کردن که با نام BCU هم میشناسیمش که رله زیمنسی 6MD66 رو در دل خودش داره. فیوز فیلر ها رو هم، البته فیوز فیلر ها رو من اینجا عرض نکردم خدمت شما، فراموش کردم، اینها هم هستن فیوز فیلر ها که در تابلوی C01 به علاوه R12 و به عنوان حفاظت پشتیبان قرار داده شدن. میریم تابلوی C+W1 رو هم یک نگاهی میندازیم و مشاهده میفرمایید که در این تابلو عرض کنم که تابلوها رو اومدن تجمیع کردن C+W1 برای 2 تا بی، به خاطر اینکه واقعا حجم وایرینگ زیادی نداشته، ما 2 تا از این BCU ها رو در دل این تابلو قرار دادیم، یعنی تابلوی کنترلی C01 و C02 رو در دل یک تابلو جای دادیم. در زیرش هم تست بلاکش قرار داده شده. پس تابلوی کنترلی هم نمای روبروش به این صورت هست که مشاهده می‌فرمایید که رله، اگر رله 6MD66 یک در وضعیت یا لوکال میتونیم قرارش بدیم با این دکمه‌ای که در کنارش تعبیه شده، یا در حالت تست و در زمان تست میتونیم از این آپشن ها استفاده بکنیم. این تابلوی اندازه‌گیری توان پلاس Q1 رو هم ما اینجا بریم و یک نگاهی بندازیم. این تابلوی Q1 هست، همونجوری که مشاهده می‌فرمایید. در دل این تابلو یکم زوم کنم، ما 6 تا کنتور MK6E داریم و در زیر این هم 2 تا تست بلاک گذاشته شده که یک تست بلاک زوم کنم، این بالا کنتورهای MK6E هستن. کنتورهای بسیار قابلی هستن و عرض کردم در جایی که خرید و فروش برق انجام میشه بین 2 تا شرکت، بین خطوط ارتباطیشون این کنتورها رو نصب میکنن. الانم دقت اگر کرده باشید روی بی C01 این نصب شده بود که یک بی خط انتقال بود، فکر میکنم 60 کیلومتری بود که در جلسات قبلی توضیح دادم. اینجا تست بلاک جریانی رو مشاهده میکنید و سمت راستش هم تست بلاک ولتاژیش قرار داده. پس مشاهده کردید که کنتورها و اون میجرمنت سنتر خودش یک تابلو جدا داره. حالا Q1 Q2 و فکر میکنم 3 تا تابلو بیشتر نداره در اینجا و Q3. این 3 تا تابلو مجموعاً کل کنتورهای این پروژه رو در دل خودشون گنجوندن. اگر این ویدیو به دانش شما اضافه کرده خیلی خوشحال میشم که لایک کنید و نظرتون رو اعلام بکنید. خدا نگهدار.